خب اینجا یکی از زیباترین میدونای مادرید به نام سول هستش، مرکز گردشگری مادرید. خیلی با صفا و انرژی خوب و مثبت و من که همیشه دوستش دارم. خیابونی که میخوره به گرندویا، اینم شهرداریه مادرید. اینم که تمام توریستا همه اینجا رو دوست دارن. همه اینجا جمع میشن و کیف میکنن.